بورخس مشهور بوده به این که یک بار عاشق شده. تمام جوان میگفتن که بورخس تنها کسیه که فقط یک بار عاشق شده. روزی یکی از دانشجوهاشو میبینه و منقلب میشه، حالش یه جوری میشه. جلسه بعد که اونو میبینه میگه دختر خانم میخوام یک واقعیت رو به شما بگم. میدونی من به چه چیزی مشهورم؟ میگه بله، به کسی که یک بار فقط عاشق شده. میگه ولی از روزی که شما رو دیدم یک احساسی در من به وجود اومده دختر خانم. دختر برمیگرده میگه که شما واقعا یک بار فقط عاشق میشید و یک بار عاشق شدید. شما چیزی از اون کس در من دیدید که عاشق من شدید. من دختر اون کسی هستم که